یکی از راهایی که بخواین ایده توی ذهنتون رو خلق کنید اینه که با استفاده از گوشی یا دوربینی که دارین توی اون لوکیشن مد نظرتون یه تصویری رو ثبت کنید و با توجه به ایده‌ای که دارین تدوینش رو انجام بدین. ولی یه سری محدودیت ها هم داره، مثل محدودیت تجهیزات، محدودیت زمانی، محدودیت مکانی و خیلی چیزای دیگه که ممکنه باعث بشه اون ایده‌ای که توی ذهنتون هست به صورت کامل نشه خلقش کرد. اما در دنیای 3D شما هیچ محدودیتی ندارین و هر چیزی که توی ذهنتون هست رو میتونید به صورت کامل، یعنی 0 تا 100 رو خلق کنید. به طور کلی برنامه‌های 3D زیادی وجود داره، مثل هودینی، سینما 4D، مایا و کلی برنامه‌های دیگه. ولی برای کسی که اولین بار بخواد با دنیای 3D آشنا بشه، شاید یه مقدار کار کردن با این برنامه‌ها سخت و دشوار باشه و همین ترس ممکنه باعث بشه که یادگیری براتون سخت به نظر بیاد و به طور کلی منصرف بشین. بلندر یکی از برنامه‌های 3D که نسبتاً محیط کاربری راحت تری داره و یکی از مهمترین نکته‌هایی که در مورد این برنامه وجود داره اینه که کاملاً رایگانه و شما نیازی نیست به صورت ماهانه بخواین مبلغی رو بابت استفاده از این برنامه پرداخت کنید. در این کانال ما قرار 0 تا 100 کار با بلندر و مواردی مثل 3D مدلینگ، انیمیشن، VFX و CGI رو که با استفاده از این برنامه یعنی بلندر هست رو در کنار هم یاد بگیریم. سلام، فرزینم و خوش اومدید به اولین قسمت از آموزش کار با بلندر. قبل از اینکه بخوایم وارد دنیای 3D بشیم، یه سری نکات و قوانین هست که لازم دونستم راجبش صحبت کنم که خیلی میتونه مفید باشه توی استفاده از برنامه‌های 3D. نکته اولی که وجود داره اینه که وقتی ما داریم راجع به فیزیک یک دنیای 3D صحبت میکنیم، برگرفته شده از همون فیزیکیه که ما توی دنیای واقعی داریم. وقتی ما میخوایم یه شبیه سازی رو انجام بدیم، وقتی میخوایم یه نورپردازی رو انجام بدیم، برگرفته شده از همون قانونیه که توی دنیای واقعی داریم و همین مورد باعث میشه کسایی که نسبت به دنیای تصویربرداری و نورپردازی آشنایت قبلی دارن توی ایده پردازی که دارن انجام میدن هم دستشون بازتر باشه و همین که میتونن راحت‌تر اون ایده‌ای که تو ذهنشون هست رو خلقش کنن. اگر هم هیچ آشنایتی نسبت به تصویربرداری، نورپردازی و همچین مواردی ندارین، اصلا جای نگرانی نداره، چون سعی میکنم آموزش هایی که قرار در کنار هم داشته باشیم در کنار مواردی که 3D میشه راجع به تصویر برداری، یعنی اینکه حرکات دوربین چجوری باشه، نورپردازی به چه شکل باشه هم صحبت میکنم که همین مورد میتونه توی دنیای واقعی هم برای اون دسته از افراد خیلی مفید باشه. نکته دوم اینه که وقتی ما میخوایم توی برنامه 3D کار بکنیم، یک اصلی و یه بیسیش وجود داره که وقتی ما اونو یاد بگیریم دیگه فرقی نداره اصلا بلندر بخواد باشه، سینما 4D باشه، امورجن باشه یا هر برنامه دیگه 3D، راحت میتونیم کارمون رو انجام بدیم. و حالا یک سری مواردی هست که بین این برنامه ها ممکنه متفاوت باشه. یه سری نکات دیگه هم وجود داره که سعی میکنم توی خود محیط برنامه راجع بهش صحبت بکنم. پس بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب لینک دانلود خود بلندر رو من توی دیسکریپشن میذارم، میتونید دانلود کنید که 344 مگابایته و آخرین ورژنی هم که الان وجود داره 4.3 هست. خب بعد از اینکه برنامه رو نصب میکنید، اولین چیزی که باهاش مواجه میشین کویک ستاپه. زبان رو میذاریم انگلیسی باشه، شورتکاتس رو میذاریم همون بلندر، سلکت ویت لفت که برای موسمونه که با راست یا چپ کلیک میکنیم که بتونیم اون آبجکت یا هر چیزی که میخوایم رو سلکت کنیم. اسپیس بار رو هم میذاریم برای پلی بمونه. تم رو هم خب این رنگی که اینجا میبینید اگه بخوایم تم رو تغییر بدیم با توجه به اون تغییر میکنه، که حتی ما اینجا تم مایا رو هم داریم که اگه کسی مثلا از قبل با برنامه مایا کار کرده باشه اینجا میتونه براش یه نمه آشناتر و راحت‌تر باشه. میذاریم بلندر دارک باشه چون وقتی میخوایم یه تایم خیلی زیادی توی همچین برنامه 3D کار کنیم، تم دارک خیلی راحت‌تر حداقل برای چشم خودمون. میزنیم نکست.
این پنلی هم که الان میبینید پنلیه که هر موقع ما وقتی بلندر رو باز میکنیم برامون نمایش داده میشه و حالا پروژه اخیر رو اینجا میتونید ببینید و بر اساس کاری که میخواین انجام بدین میتونید پروژه جدید رو باز بکنید که جلوتر راجع به هر کدوم از اینا بهتون توضیح میدم. خب جنرال رو میزنیم و کارمون رو شروع میکنیم. خب قبل اینکه شروع بکنیم اگر نیاز داشتین با توجه به مانیتور خودتون یا اون دیسپلی که دارین سایز کلی این موارد رو یه جوری تغییر بدیم، کافیه وارد ادیت پرفرنسز و این بخش اینترفیس دیسپلی اینجا میتونید رزولوشن اسکیل رو تغییر بدین که حالا من برای اینکه بتونیم راحت‌تر همه این موارد رو ببینیم روی 1:20 قرار میدم. وقتی که برای اولین بار وارد بلندر میشیم شاید کلی آپشن و گزینه‌های مختلف اینجا وجود داره که ترسناک به نظر برسه، ولی وقتی که کم کم باهاش آشنا میشیم میبینیم که اصلا اینجوری نیست و خیلی راحت میتونیم باهاش کار کنیم و یاد بگیریم. اولین بخش و مهمترین بخشی که میخوایم واردش بشیم بخش ویوپورت و اون دنیای سه‌بعدی که قراره تمامی اون آبجکت ها، دوربینا، نورا، هر چیزی که قرار داشته باشیم و توی این بخش بهش اضافه میکنیم. به صورت دیفالت اولین چیزایی که توی محیطمون داریم یه مکعب، یه دوربینه و یه نوره که اگه دقت کنید رو هر کدومم که کلیک میکنم یه حالت زرد رنگی دور اطراف اون مورد نشون داده میشه که نشون میده اون آبجکت یا نور یا دوربینه انتخاب شده. مورد بعدی که شاید باهاش مواجه بشیم اینه که توی این دنیای 3D که به اصطلاح میگیم بخوایم یه گشت و گذاری انجام بدیم، زاویه‌های مختلف این کیوبی که داریم رو ببینیم، چجوری این کار رو بخوایم انجام بدیم. وقتی که حالت عادی ما روی موسمون چپ کلیک که میکنیم میبینیم فقط همون سلکت کردن رو میشه انجام داد، یعنی هیچ کار دیگه انگاری نمیشه انجام داد. نکته مهمی که اینجا وجود داره اینه که با همون دکمه وسطی که زوم رو ما باهاش روی موس انجام میدیم کافیه فقط یه بار روش نگه داریم و همونطور که میبینیم راحت میتونیم از زاویه‌های مختلف اون آبجکتی که داریم رو ببینیم. برای کسایی هم که با لپتاپن پیشنهاد میکنم حتما از موس استفاده بکنید، چون خودتون جلوتر واقعا اون کار کردنه ممکنه یه نمه سخت بشه. ولی اگه 1% موس هم نداشتین بالا سمت راست میتونید همون اوربیتی که ما قبلا با همون دکمه وسط موس انجام دادیم رو انجام بدیم. حالا مکعبی که اینجا داریم رو پاکش میکنیم، میخوایم یه مکعب دیگه جاش اضافه کنیم. دو راه برای انجام این کار هست. یکی این که از قسمت بالا سمت چپ اد رو بزنیم، قسمت مش یه مکعب دیگه اضافه کنیم. راه حل دیگه هم که داره اینه که یه بار پاکش میکنیم با استفاده از هاتکی شیفت A میبینیم یه قسمت اد برامون دوباره باز شده و مکعب خودمون رو اد میکنیم. خب نکته بعدی اینه که ما الان یه نوری داریم اینجا که داره به مکعبمون میخوره و ما میخوایم ببینیم که اون تابشی که داره قراره چجوری باشه. کافیه از قسمت بالا سمت راست بیایم تو بخش رندر ویو پورت. همونطور که میبینیم الان به صورت کامل میتونیم اون تابشی که نور نسبت به مکعبمون داره رو ببینیم. خب الان ما مکعبی که داریم و کلیه زوایایی که هست کامل میشه دید، ولی ما میخوایم بریم یکم نزدیک به نور بشیم و نور خودمون رو ببینیم که میبینیم محوری که ما در اون چرخش داریم یک جا ثابته و چرخشی که داریم فقط صرفاً به دور اون مکعب داره شکل میگیره. برای اینکه بخوایم اون لوکیشنی که نسبت به اون چرخش انجام میشه رو تغییر بدیم کافیه که یه بار شیفت رو نگه داریم و همزمان با اون دکمه وسط موس رو فشار بدیم. همونطور که میبینین لوکیشنی که داشتیم رو نسبت به اون زاویه و همه چیمون رو تغییر دادیم
رسیدیم به نور. الان همونطور که میبینین کامل ما داریم محوری که نسبت به اون چرخش رو انجام میدادیم تغییر میکنه. مورد بعدی که هست اینه که من میبینم الان یه نوری تو محیطم هست، داره از یه زاویه مشخصی به مکعبم برخورد میکنه و اونو روشن میکنه. حالا من میخوام مثلا از این زاویه این سمتی مثال مکعبم روشن بشه. چیکار باید انجام بدم؟ قطعا باید این لوکیشن نورمون رو جاشو تغییر بدیم. برای انجام این کار کافیه از قسمت کیبورد حرف جی رو کلیک کنیم و با تکون دادن ماوس میبینیم که لوکیشن نورمون کامل تغییر کرده. حالا جایی که الان هست اوکیه، یه بار چپ کلیک میکنیم جای جدیدش میمونه. حالا مثلا رفتیم سراغ این که داریم جاش رو تغییر میدیم ولی از جایی که الان هست راضی نیستیم، میخواد برگرده به جایی که قبلی بود. یه بار میتونین اسکیپ رو بزنین یا اسکیپ هم نباشه خیلی راحت تر راست کلیک. یه بار که راست کلیک کنین برمیگرده به لوکیشن قبلی که بود. حالا مثلا ما میخوایم اون آبجکتی که داریم روی محور خاصی اون لوکیشن تغییر کنه. یعنی چی؟ یعنی که مثلا ما یه محور X که رنگ قرمز داره و محور Y که رنگ سبز داره این لوکیشن رو تغییر بدیم. تو قسمت بالا سمت راست هم اگه دقت کنید اون زاویه‌ای که ما داریم کامل نوشته میشه که الان منفیه، مثبت، رنگش کامل، اینا همه نشون داده. Z و منفی Z هم یه جورایی میشه گفت ارتفاعی که اون آبجکت داره تغییر میکنه. حالا برای انجام این کار چیکار باید انجام بدیم؟ کافیه بعد از اینکه روی جی کلیک کردیم با توجه اون محوری که میخوایم لوکیشن تغییر کنه روی اون حرف کلیک کنیم. یعنی مثلا من الان میخوام روی محور X تکون بخوره، یه بار X رو میزنم همونطور که میبینین روی محور X داره تکون میخوره. حالا X هم نه، روی محور Y اینجا منفی Y مثبت Y داره تکون میخوره. یه بارم روی Z همونطور که میبینین کامل آبجکت ما لوکیشنش تغییر میکنه. روش دیگه هم که وجود داره اینه که از قسمت چپ صفحمون روی موو یا همین آیکونی که اینجا میبینید کلیک کنید و اینجا کاملا میتونید محورایی که هست رو در کنار خود آبجکت ببینید. یعنی اگه محور X که رنگ قرمز داشت کلیک کنید ببینید که کامل رو همون محور داره لوکیشنش تغییر میکنه. یا مثلا روی محور Y که رنگ سبز داره. پیشنهاد من اینه که با استفاده از هاتکی G روی محورهای مختلف این تغییر لوکیشن رو روی جورایی انجام بدین. چرا؟ چون توی محیط 3D هر چقدر سرعت عملتون بالاتر بره کار برای خودتون یه جورایی راحت تر میشه. حالا ما میخوایم مثلا لوکیشن این نور همینجا ثابت باشه ولی زاویه‌ای که نور به این مکعب میرسه تغییر کنه. چیکار باید انجام بدیم؟ باید زاویه چرخش این مکعبی که داریم رو تغییر بدیم. برای انجام این کار هم مثل همون هاتکی که روی G که به معنی گراب میشه رو روی چرخش داریم که R از روی روتیشن میشه. یه بار روی R کلیک میکنیم و همونطور که میبینیم یه چرخش کامل رو نسبت به اون مکعب داریم. راست کلیک میکنیم برگرده سر جای اولش. اگه یادتون باشه وقتی که ما تو قسمت لوکیشن که با هاتکی جی میشد روی X, Y, Z تو این سه تا محور یه تغییراتی رو نسبت به لوکیشن داشتیم. برای قسمت روتیشن که چرخش میشه هم این سه تا محور صدق میکنه. اما توی چه صورت؟ ما یه بار روی R کلیک میکنیم، از Z شروع میکنیم، بعد میریم سراغ X، بعد سراغ Y میریم. یه بار Z رو که میزنیم میبینیم چرخشی که داره روی محور Z به این صورت میشه.
راست کلیک میکنیم برگرد سر جای اول، یه بار دیگه R X، میبینید که روی این محور به این حالت تغییر میکنه. میریم حالا سراغ R Y، میبینیم که بله روی این محور یه همچین تغییراتی رو روی چرخش میتونه داشته باشه. دقیقا مثل لوکیشن که ما یه آیکون موو داشتیم و میتونستیم اینجا بر اساس اون محوری که میخواستیم اون تغییرات رو روی لوکیشن انجام بدیم، یه آیکون دیگه هم داریم که روتیشن ما میشه و همونطور که میبینید روی محورهای مختلف ما اینجا میتونیم اون تغییری که میخوایم رو انجام بدیم که باز هم میگم پیشنهاد خود من اینه که از هاتکی استفاده بشه تا بیشترین حدی که میتونیم سرعت عمل خودمون رو بالا ببریم. اوکی، ما تا اینجا یاد گرفتیم که لوکیشن و روتیشنمون رو بر اساس 3 تا محوری که داریم یعنی X, Y, Z چجوری میتونیم تغییر بدیم. حالا من میخوام اصلا این مکعبی که داریم ابعادش رو تغییر بدم. برای انجام این کار کافیه یه بار روی مکعبم کلیک کنم که سلکت بشه. با استفاده از هاتکی S روی کیبورد یه بار روی S کلیک میکنم. همونطور که میبینین ابعاد مکعبم به صورت کامل داره تغییر میکنه. هاتکی هم که از S داریم از اسکیل میاد و حالا روی 3 تا محوری هم که بخوایم تغییر بدیم یه بار دوباره روی S کلیک میکنیم، از Z شروع میکنیم. همونطور که میبینین روی محور Z یه تغییر ابعاد شکل میگیره. یه بار دیگه روی S، روی Y، همونطور که میبینین روی محور Y یه همچین تغییر ابعادی رو داریم. یه بار دیگه هم روی X میریم، همونطور که میبینین نسبت به اون زاویه که داریم عقب جلو اون زاویهش تغییر میکنه. اسکیل هم مثل لوکیشن و روتیشن که ما آیکوناش رو روی بخش سمت چپ قسمت موو روتیشن داشتیم، اسکیل رو هم داریم که اینجا میتونید حالا با استفاده از محورایی که هستن بدون اینکه استفاده از هاتکی داشته باشیم این کار رو انجام بدیم. یه مورد چهارم هم اگه دقت کرده باشین تو بخش سمت چپ ما هست که ترانسفورم هست، یعنی به طور کلی هم روتیشن هم لوکیشن و اسکیل رو همزمان با هم شما میتونید ببینید و تغییرات رو انجام بدین. یعنی هم میتونم اینجا لوکیشن رو تغییر بدم، هم میتونم روتیشن رو تغییر بدم و هم حالا مثلا اون اسکیلی که بخوایم بدیم رو میتونیم انجام بدیم. خب تا اینجا ما کامل یاد گرفتیم که چجوری یه اوربیت نسبت به محیط 3D مون داشته باشیم و چجوری لوکیشن، روتیشن و اسکیل آبجکت هایی که توی محیط 3D مون یعنی توی این بخش ویوپورت داریم رو تغییر بدیم. اگه تا الان دقت کرده باشین توی بخش سمت راست یعنی این بخش که اوتلاینر اسمشه، ما هر آبجکتی رو که انتخاب میکنیم به ما اینجا نمایش داده میشه. توی این بخش تمامی آبجکت هایی که توی صحنمون وجود داشته باشه رو میتونیم توی این بخش ببینیم. یعنی دیگه حتما نیازی نیست که من بیام به صورت دستی اینجا چیزی رو انتخاب بکنم تا بتونم تغییراتی رو نسبت بهش داشته باشم. کافی از همین قسمت روی اون آبجکت یا نور و هر چیزی که میخوام، دوربین باشه، هر چیزی انتخاب بکنم و یه سری تغییرات رو نسبت به اون داشته باشم. از اون قسمت میایم پایین تر یه بخش پروپرتیز رو داریم که اطلاعات کامل نسبت به پروژکتی که داریم، نسبت به آبجکتی که داریم و نسبت به بقیه موارد رو میتونیم توی این بخش ببینیم. یعنی از بخش تولز، رندر، اوتپوت، این بخش رندر که یعنی ما میتونیم کامل اطلاعاتی که نسبت به رندری که میخواد بگیره از موتور رندر و بقیه موارد که حالا جلوتر راجبش توی پارت بعدی توضیح داده میشه میتونید کامل ببینید. صورت خیلی مختصر مفید من اینا رو دارم رد میکنم که یه چیز کلی
یه نگاه کلی نسبت به همه اینا داشته باشیم. بخش اوتپوت برای خروجی که برای رندر میخوایم بگیریم، بخش ویو لایر، بخش سین که نسبت به صحنه‌ای که داریمه. تمامی این بخشایی که الان داریم ازش رد میشیم، من سعی میکنم توی اون موقعی که میخوایم باهاش سر و کار داشته باشیم راجع بهش توضیح بدم و الان زیاد خودمون رو درگیر هر کدوم از این بخشا نکنیم تا ذهنمون آزادتر باشه و مرحله به مرحله پیش بریم که اون یادگیری هم برای خودمون هم راحت تر بشه. بخش بوردمون رو داریم که نور بوردمون رو روی قسمت رندر میتونیم ببینیم، بخش کالکشن و بخش آبجکت که یکی از مهمترین بخشای قسمت پروپرتیزه. اگر دقت کرده باشین تا الان وقتی که من لوکیشن، یعنی وقتی یه بار روی جی کلیک میکردم یا قسمت R، عددهایی هستن که این قسمت دارن تغییر میکنن و مثلا ما یه محوری داریم برای لوکیشن، میخوایم لوکیشن جاشو تغییر بدیم روی محور X. وقتی که من روی محور X تغییرات میدم، همطور که میبینید عددی که روی لوکیشن X هست تغییر میکنه، یا به جاش مثلا روی لوکیشن Y یا روتیشن Y مثلا میبینید که عددش تغییر میکنه. برای لوکیشن هم مشخصاتی که داره به ما میده، محور ما بر اساس متر داره تغییر میکنه. یعنی اگه مثلا ما اینجا 1 رو وارد کنیم، 1 متر آبجکتی که داریم لوکیشنش تغییر میکنه. حالا این عددی که برای لوکیشن مثلا هست به ما کمک میکنه که با استفاده از چیزی که توی دنیای واقعی وجود داره بیایم اون آبجکتی که میخوایم رو بسازیم و اون صحنه‌ای که میخوایم شکل بگیره دقیقاً تطابق داشته باشه با اون دنیای واقعی که توی ذهنمون هست. بعد روتیشن هم که اسکیل رو داریم که همطور که میبینین وقتی که من اسکیل رو تغییر بدم به صورت کامل میتونید ببینید که عددش تغییر میکنه. از طریق همین بخشم شما میتونید یه تغییراتی رو نسبت به لوکیشن، یعنی با بالا و پایین بردن عددی که توی هر کدوم از این بخشا هست و روی محوری که مد نظرتونه، یه تغییراتی رو انجام بدین. مثلا وای و هر کدومی که اصلا دوست داشته باشین میتونید اون تغییراتی که میخواین رو انجام بدین. خب از این بخش که بگذریم میرسیم به بخش پایینی که بخش تایملاین هست و تمام این عددهایی که میبینید تعداد ثانیه ها نیست، تعداد فریم هاست که حالا توی بخش انیمیشن که بخوایم واردش بشیم بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم. پارت 1 رو تا اینجا به اتمام میرسونیم و توی پارت بعدی در مورد کامرا یا همون دوربینی که توی صحنمون داریم و متریال ها صحبت میکنیم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. اگر از این آموزش لذت بردین حتما این ویدیو رو لایک کنید و برای آموزش‌های بعدی این کانال رو هم سابسکرایب بکنید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.